پیش از اینها زنی که چشمانش رنگ شعر سیاه من می بود، ژرف تابوت بسترم می خفت، لب به لبهای تفتم می سود. می پرستیدمش چو اهریمن، می ستود او مرا چو یزدانی. هر دو معتاد عشق هم بودیم، آنچنانی که افتد و دانی. روزها رفت و روزگاری شد، چون دگر عاشقان جدا گشتیم. پیر تقدیر طاس دیگر ریخت، بت شکستیم و بی خدا گشتیم. لیک هرگز به خون خود ز وفا دست آلوده را نیالودیم. همچو باران و باد و آتش و خاک باز سرگرم کار خود بودیم. پس از او با زنی دگر بستم، عهد و میثاق را به مرگ و جنون. بعد من مرد دیگری را یافت، وعده با او نهاد بر سر خون. باز چون نوبت جدایی شد، مرگ ناگاه زندگانی شد. باز چون عشق دیگری آمد، مرگ میعاد جاودانی شد. گر که عشاق با وفا بودند، زندگی گور نوجوانان بود. شعر جز ناله های جغد نبود، شهر ما شهر نوح خانان بود. آه ای زن ببخش گر سر را نتوانم ز تن جدا بکنم. از برای زنی دگر آنگاه سر ندارم دگر فدا بکنم. نصرت رحمانی. اینم درست خوندم یا